آیک از خشم مادر را بکشت، هم به زخم خنجر و هم زخم مشت. آیک از خشم مادر را بکشت، هم به زخم خنجر و هم زخم مشت. آیک گفتش که از بد گوهری یاد ناوردی تو حق مادری. ہے چرا کشتی ورا ای زشت رو، می نگویی اوج کرد آخر بدو. هیچ کس کشت است مادر عنود، می نگویی کوچ کرد آخر چه بود. گفتگار کردگان آرے ولیست، کشتمش کا خاک ستار ولیست. متهم شد بایک زان کشتمش، غرق خون در خاک گورا کشتمش. گفت آن کس را بکش ای محتشم، گفت بس هر روز مرد را کشم. کشت را رستم از کوههای خلق، نای او برنده است از نای خلق. نفس دستان مادر بدخاصیت، که فساد اوست در هر ناحیت. ہی بکش پورا کے بہر آدنی، ہر دم قصد عزیز می کنی. از این دنیای خوش بر توست تنگ، از پی او با حق و با خلق جنگ. نفس کشتی باز رستی ز اعتذار، کس تو را دشمن نماند درد یار. نفس کشتی باز رستی ز اعتذار، کس تو را دشمن نماند درد یار. Welcome to Ma'arif al-Sharq.